شما به فرهان واسه ازدواج عادل و نیلام بله رو دادین؟ بله داداش اقبال، تا یه حدی بله رو گفتیم. راستش نسرین همین یه دونه داداشو داره، واسه همین نمیخواست ناراحتش کنه. آهان، خانواده شوهر ناراحت بشه عیب نداره، فقط خانواده پدرش ناراحت نشن. آخه ظفر من چی کم داره؟ این چه حرفیه میزنین آبجی؟ ظفر هیچی کم نداره، ولی خب چیکار کنیم؟ از قبل قولش دادیم، باور کنید اگه قول نمیدادیم ظفر انتخاب اولمون بود. باشه دیگه بیخیال، تو بیشتر از خواهرت برادر زنتو دوست داشتی. اقبال تو یه چیزی بگو، اینا دارن آرزوهای منو نابود میکنن. آبجی من چی میتونم بگم؟ هیچی دست من نیست. آبجی من واقعا شرمنده‌تونم. شرمندگی دیگه فایده ای نداره، ولش کن. منور، حداقل اینو به من میگفتی. خانده داشت، ما از کجا میدونستیم آبجی یهویی حرفشو پیش میکشه؟ وگرنه حتما بهتون میگفتیم. در ضمن شما عادلم دیدین، با این وصلت که مخالفتی ندارین. برای نیلم مناسبه مگه نه؟ پسر خوبیه. اگه شما دوتا راضیید من چی میتونم بگم؟ پسر امروز خیلی ساکت به نظر میایی. نه خیر. نه یه چیزی هست. من همینطوریم، اما شما امروز خیلی خوشحال به نظر میایید. وقتی آرزوی قلبیت و دعاهات قبول بشه خب حتما خوشحال میشی دیگه. مگه چه آرزویی داشتی؟ ملاقات با گیتی. چرا وایستادی؟ باشه میدونم که تو کارمند خونشون هستی، عضوی از خانواده عمو اقبال هستی، اما خب چی کار کنم؟ دوست منم هستی دیگه. به تو حرفمو نگم پس به کی بگم؟ اینجا اومدم دوباره همه خاطراتم زنده شد. پس شما گیتیو؟ من از بچگی دوستش دارم. میدونی چیه؟ وقتی ما بچه بودیم من فقط منتظر بودم اون بیاد تا بازی کنیم. الانم بدون اون دیگه نمیتونم زندگی کنم. گیتی هم دوستتون داره؟ داره؟ دوستم داره. مگه اعتراف کرد؟ نه، اما دل من که همینو میگه. میدونی چیه؟ اون به زودی اعترافم میکنه. تو ذهنم یه ایده ای دارم. چت شد؟ چرا ساکت شدی؟ من که میگم امروز خیلی ساکتی. منور و نسرین با آبجی فردوس رفتار خوبی نداشتن. خب ما چه کار میتونیم بکنیم؟ من میتونم یه کاری رو انجام بدم. چی؟ ظفر و گیتی و بغد هم در میارم. چطوری میتونین همچین کاری کنین؟ چرا؟ چه فرقی میکنه؟ آبجی چقدر دلش شکسته باشه. با دیدن صورتش خیلی دلم سوخت. با چه خوشحالی نیلم از نسرین و منور خواستگاری کرد، اما خب همین دیگه. اون نیلم رو خواستگاری کرد، نه گیتی ما رو. خب چه فرقی داره؟ خیلی فرق داره اقبال. اونا اگه گیتی رو میخواستن خب گیتی رو خواستگاری میکردن. تازه گیتی از نیلم بزرگتره، اما اونا نیلم رو خواستگاری کردن. شما اینو بفهمین دیگه. من فقط اینو میدونم که آبجی میخواد ارتباطش با داداشش قوی تر بشه. نیلم باشه یا گیتی فرقی نداره. فردا با آبجی حرف میزنم. آقا اقبال، شما پدر دختر هستین، میخواین خودتون خواستگاری کنین؟ ما خواهر برادریم. زیبایی رابطه خواهر برادری به همینه. خب گیتی از
گیتی هم که باید بپرسیم. به گیتی فقط باید بگیم، لازم نیست ازش بپرسیم. فردا میری صداش میزنی و بهش میگی. لامپو خاموش کن، میخوام بخوابم. باشه. اولین باره که میبینم جن از روح میترسه. الکی واسه خودتون توهم نزنید. من اون گیتی بچه نیستم که منتظرتون میموندم. دختر دروغ نگو دیگه، چون نمیتونی دروغ بگی. توی بچگی بدون من هیچ بازی رو شروع نمی‌کردی. دوست من، شریک من. خیلی خوشحال به نظر می رسید. خب به تو چه؟ همینجوری پرسیدم. دیشب تو مراسم هنابندونم خیلی به یادتون بودم. ولی من به یاد کسی نبودم. تو مراقب رانندگیت باش، تصادف میکنی. اگه تصادف کنیم چی میشه؟ تو نمیتونی ساکت بشی؟ آره میتونم. سمیر داره زنگ میزنه. الو. بله باشه. خداحافظ. چی میگفت؟ کی؟ خب سمیر دیگه. حرف خاصی نزد. وقتی تماس گرفته یعنی یه چیزی گفتی. چی میگفت؟ بگو. اون دوستمه. چرا باید حرفشو به شما بگم؟ چقدر تو خوشخیالی نه؟ خودت میدونی که خدمتکارمونی. من مدیرم، خدمتکار نیستم. و مدیر چجوریه؟ 24 ساعته که توی خونه ای. تو خونه هم برای هر کار کوچیک یا بزرگ تو رو صدا میزنم. بهادر این کارو کن، بهادر اون کارو بکن. به خاطر دلمه که تو اون خونه میمونم، چون تو اونجا هستی. منور، همه تدارکات عروسی انجام شده؟ بله داداشان. آبجی فردوس کجاست؟ فکر کنم داداشان با فریه رفتن آرایشگاه. راستش دیروز جواب منفی تو نسرین خیلی اونو ناراحت کرد. داشتم فکر میکردم که با آبجی در مورد ازدواج گیتی و ظفر همین امروز حرف بزنم. به چی فکر میکنی؟ داداشان فکر کنم بهتر باشه فعلا با این موضوع کاری نداشته باشیم. وقتی عروسی فریه تموم شد با آرامش در موردش حرف میزنیم. آبجی هم اینجاست، جایی نمیره که. درسته، اینم درست میگی. یه ذره شلوغیای خونه تموم بشه اون وقت در این مورد حرف میزنیم. کاملا درسته. آبجی شما کجا موندین؟
سرویس طلامو چرا نیاوردین؟ چرا حرفی نمیزنین؟ ظفر برو پایین به زندای نفیست بگو سرویس فریحه رو بده. بیا اینجا. چی شده آبجی؟ آخه چی بگم، بدجوری گیر افتادم. اقبال میخواد ظفر با گیتی ازدواج کنه. چی؟ واقعا؟ آره. پس فوراً بله رو بگو، من که از گیتی خوشم میاد. من که یادم نمیره اون دختری که دست بلند کرده رو تو میخوان عروسم کنن. یعنی چی آبجی؟ کی دست بلند کرده؟ رو کی دست بلند کرده؟ چیزی نیست خاله، گیتی یکم زبون درازه، مامان ازش خوشش نمیاد. من که از اول گفتم اصلا لازم نیست حرف ازدواج پیش بکشین، اما مامانت کجا به حرفم گوش میده؟ حالا چجوری به داداش اقبال نمیگین؟ مامان بذارین این وصلت صورت بگیره. باشه بهش فکر میکنم، اما اینو بهت بگم نمیذارم با هم ازدواج کنی. حالا اینو ولش کنی، بگین سرویسم کجاست؟ من باید برم آرایشگاه، دیرم شده. ظفر دیگه برو، به نفیسه بگو سرویسا رو برداره بیاره. باشه میرم. گوش کن، پایین به کسی در این مورد حرف نزنی ها. آیا نکاح یه پیوند قویه حاج آقا؟ بدون شک هم پیوند. آیا دیگه جای سوالی میمونه یا نه؟ نکاح جواب همه سوال هاست. پس ما رو به نکاح هم داریم. ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए. نمیتونی جلوتو ببینی را بری؟ تو نمیتونی جلوتو ببینی؟ چرا با من با این لحن حرف میزنی؟ با من درست حرف بزن. اسم من ظفر عزیزه. میدونی که آدم معمولی نیستم. آها، پس شما ظفر عزیز هستین. من که نمیدونستم. اما باید اسمتو به جای ظفر عزیز میذاشتن ظفر دیوونه. جواب منفی شنیدی نه؟ واسه همین داری میسوزی. جواب منفی شنیدم؟ کی جواب منفی شنیده؟ اونی که به جواب نه رو داد من بودم. حالا کی خواست با تو ازدواج کنه؟ تو که برو کلفت خونه داییت شو، ظرف بشور و تمیزکاری کن. مگه تو اینجا فرمانده کل هستی؟ از لطفه بابام و عمو جانمه که اینجایید. های چرت و پرت نگو وگرنه چی؟ چی کار میکنی؟ فراموش کردی گیتی باهات چی کار کرده بود؟ اون کاری که گیتی با من کرد اصلا ذره‌ای برام مهم نبود. به هر حال چه بخواد چه نخواد دایی اقبال با میل خودش گیتیو به من میده. میخواد دومادش بشم. چی شد؟ ساکت شدی؟ خب برو از زندایی بپرس اگه باور نمی کنی. خیلی زود باهاش ازدواج میکنن. پس دیگه با من زبون درازی نکن. اینجا هم تمیز کن. فهمیدی؟ پس تو هم اینجا بودی. چطور میتونستم برم؟ خدمتکار شما؟ خدا رو شکر فهمیدی تو چه جایگاهی هستی. اینطوری کمتر تکه میشنوی. امتحانتون چطور بود؟ باز شروع کردی؟ ماشین رو روشن کن. وای راحت شدم دختر. خیلی خسته شدم. راحت نشدی دختر. یعنی چی؟ بالاخره راحت شدم. خب امروز آخرین امتحانم بود، خیلی هم خوب دادم. الان منم از عروسی عمه فریه لذت میبرم. چی شده؟ چرا ساکت شدی؟ اگه یه چیزی رو بفهمی تو هم ساکت میشی دختر. داداش عادل تو رو نمیخواد. عمو جان تو و منو چی؟ عمو جان میخواد تو و ظفر با هم ازدواج کنید. چی؟ تو چی داری میگی؟ ها؟
چطوری گیتی؟ امتحانت چطور بود؟ نمیخواد با هم صمیمی بشی. اون کاری که بهت گفتن انجام بده و از اینجا برو. مرسی زندگی، دیگه میرم. باشه، مراقب باش. این چه طرز حرف زدنه؟ اینجا چه خبره؟ منظورت چیه؟ یعنی دارین منو گوسفند قربونی میکنین؟ آره، دارم میگم من با ظفر ازدواج نمیکنم. خیلی تلاش کردم باباتو منصرف کنم اما راضی نمیشه. اگه اون از حرفش کوتاه نیاد پس منم از این خونه. ساکت. دیگه نبینم حتی به این موضوع فکرم بکنی. بابا بخواد هر فکری کنی، هر کاری کنی باشه، اصلا خودم میرم بهش میگم. گیتی، تو سرمایه یه عمر زندگی منی. اصلا رفتاری نکن که جلوی بابات من گناهکار بشم. پس جواب منو بهش بدین لطفاً. الان بابات با آبجی فردوس حرفش هم نزده. چرا الکی خودتو ناراحت میکنی؟ چون میخواستم از الان اینو بدونین. امروز عروسی فری هست. برو حاضر شو. چرا میخوای ذهنتو به خاطر اتفاقی که هنوز نیفتاده مشغول کنی؟ امشب خیلی خوشگل شدی. شما چی کار میکنین آخه؟ از اینجا بریم. چرا؟ منم مثل همه مهمونم میتونم دور و برت باشم. میگم از اینجا بریم. دارین چی کار میکنین؟ سمیر شما اینو یادم لطفا، من باید حرف مهمی بهت بزنم لطفا. سمیر प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले کی؟ जब तुझे माफ किया
को तोड़ने वाले प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां दिल इतना रुलाया है गम मुस्कुराया के अपने हैं अनजान چی شده؟ چرا به چشش نمیام؟ چرا عشق منو به خودش نمیبینه؟ پسر، عشق تو هم سطحش نیست و غریبه است براش. تو هم که هیچ وقت نشونش نمیدی، واسه همین نمیتونه ببینه. عشق این چیز حالیش نمیشه. هم سطح و غریبه. خب اینو تو میگی چون دوستش داری. اونم قبولش نمیکنه حتی اگه عاشقت بشه. اون کی عاشقم میشه؟ این مربوط به قلب آدم، نمیشه چیزی راجبش گفت. اون داره سمت یکی دیگه میره. خب نمیتونم تحمل کنم. هر کاری میکنم اما نمیذارم اون مال کسی دیگه ای بشه. داداش، تو عشق نمیشه کسی رو اجبار کرد. یاد بگیر از خوشحالیش خوشحال باشی. میخوام خوشحال باشم لطیف، اما قلبم قبول نمیکنه. اگه حرف منو قبول نمیکنی پس لطفاً با من بحث نکن. این تارا برای آرمان بدشانسی آورده. با آدم مرده نمیشه تو هم ببینی. شما فکر میکنید من الان زنده؟ من با آرمان یه جا مردم. گیتی چی شده؟ نگران به نظر میرسی. خب من نمیدونم باید اینو بهتون بگم یا نگم. نمیدونم اگه بگم من با چه رویی و با چه نسبتی بگم. تو فکر نمی کنی که الان یه ارتباط و یه حسی بین ما هست؟ هرچی که هست شاید من هنوز نتونستم درکش کنم. گیتی، اومدن تو به اینجا به خاطر من به بهونه مامانم میام اونجا که ببینمت. همه اینا نشون دهنده اینه که ما با هم یه ارتباطی داریم، یه نسبتی داریم. بذار یه چیزی رو بهت بگم. چی؟ شبا از فکر تو اصلا خوابم نمیبره، روزا هم نمیذاری به کارم برسم. ببینم تو نسبت به من همچین حسی نداری؟ نمیدونم. من این چیزا رو نمیدونم. زندگی مگه با من چقدر خوب تا کرده که من بازم بهش امید داشته باشم.
و در ضمن من الان دیگه نمیتونم با کسی ارتباطی داشته باشم. خب چرا؟ چون بابام تصمیم گرفته من با ظفر ازدواج کنم. چی؟ با ظفر؟ نه گیتی، این غیر ممکنه. تو باید بهشون بگی که منو دوست داری. اینقدر راحت نیست و این موضوع اونقدرم ساده نیست که شما فکر میکنی. من از مشکلات نمیترسم، اما فقط بهم اینو بگو که منو دوست داری یا نه. وقتی به شما فکر میکنم حس خیلی خوبی داره. اگه به این عشق میگن بس آره، من شما را دوست دارم. آبجی، من میدونم شما چقدر داداشتون رو دوست دارید و میخواید این پیوند قوی تر از این هم بشه. آره، درست میگی. آبجی، من میخوام که شما گیتی رو به عنوان عروس قبول کنید. درسته. بابا، من میخوام با شما حرف بزنم. از اینجا برو. فعلا حرف مهمی داریم میزنیم. بابا، منم حرف مهمی میخوام بهتون بزنم. گیتی، برو. بابا، من نمیتونم با ظفر ازدواج کنم. چی گفتی؟ گیتی، بی‌تربیت. آبجی، دیگه آبروی من دست شماست. خودتون آدمش کنید. چرا اینقدر نگران اقبال؟ آبروی تو آبروی منم هست. این مصیبت بلای جونم شده. تو چرا اینقدر قیافه گرفتی نشستی؟ ها؟ شما چی گفتی؟ وای، معلومه الان داری به چی فکر میکنی ها؟ داشتم میگفتم این وصلت نباید سر بگیره. وای وای خدایا توبه، اون دختری که روی پسر من دست بلند کنه، من چطور میتونم اونو به عنوان عروس قبول کنم؟ اما مامان، من که بهتون گفتم نگران نباشین، بذارین ازدواج بکنیم. همه انتقاممو دونه دونه ازش میگیرم. حتی الان حسابش زیادم شده. من که تو رو درک نمی کنم. نمیدونم چرا اینقدر ترسو و بزدل شدی آخه پسر. من بزدل نیستم، دارم عاقلانه رفتار میکنم. بذارین ازدواج کنیم، همه انتقاممو دونه دونه ازش میگیرم. وای، اون تو رو خام خام قورت میده. سیلی هم که ازش خوردی. چون شرایط به نفع اون بوده. من منتظر زمان مناسبم. اما من نمیتونم ناراحتی گیتی رو ببینم. چطور میتونم بزنم به اون پسر دوزاری ازدواج کنه؟ یعنی اون حق نداره شریک زندگیشو خودش انتخاب کنه؟ ولی ممکنه این ازدواج با رضایت خود گیتی سر گرفته باشه. ببینید، من آقا اقبالو خیلی خوب میشناسم. خیلی به اصول و قواعد پایبنده. نمیتونه همچین کاری بکنه. خود آقا اقبال این تصمیمو گرفته. گیتی خودش اینو بهم گفت. تازه غیر از اونم بهم گفت که خیلی دوستم داره.
چی شد پسر؟ چرا ساکت شدی؟ هیچی. واقعا نمیدونم چی بگم. بهادر تو باید به خاطر من خوشحال باشی. تو دوست منی. سمیر، این چرا اومده؟ ماشینم خراب شده بود، واسه این گفتم بیاد. پس شما چه فکری کردین؟ چه فکری بکنم؟ با مامانم حرف میزنم که بره خونشون خواستگاری. تازه عمو اقبال از من خوشش میاد. فکر نکنم به من جواب رد بده. اگه اینطور کنین که حماقت خیلی بزرگیه. منظورت چیه؟ ببینید، اینقدر عجله کار درستی نیست. ممکنه اون واسه استرس دادن به شما همچین حرفی رو زده باشه و شما خودتونم در این مورد مطمئن نیستی. 3-4 بار ملاقات و چند بار تلفنی حرف زدن، آره واقعا آدم خوشش میاد، اما بعضی وقتا این یه هوس زود گذره، نه عشق واقعی. این چه حرفی میزنی بهادر؟ منم اونو دوست دارم، ازش خوشم میاد. ببینید، من دوست شمام و این حرفم نمیخواستم بهتون بگم، اما به نظر میرسه باید واقعیت رو بهتون بگم. چه واقعیتی؟ ببینید، گیتی و آقا اقبال خیلی با هم دیگه مشکل دارن. گیتی در حسرت اینه که محبت و توجهش رو جلب کنه. وقتی اون محبت از اون سمت گیرش نیومد، پس چی؟ پس اون همون محبت رو تو بقیه دنبالش گشت و طلب کرد. ذهن و حواسش از سمت درس و خونه به سمت دیگه پرت شد و اقبال خانم از این که واحدهای درسیشو میفته خوشش نیومد. پس وقتی دید موضوع خیلی بزرگ شده، اون وقت تصمیم گرفت گیتی با ظفر ازدواج کنه و این حرفا رو به خاطر تجربه‌ای که اونجا دارم بهتون میگم. نه بهادر، اون همچین دختری نیست. من نمیخواستم دلتون رو بشکنم، اما بعد شما رو که نمیخوام، نه؟ این تصمیم بزرگ زندگیتونه. باید با دقت و وسواس زیاد راجبش فکر کنید. ببینید، عشق حس خیلی خوبیه، اما به نظر من اراده قوی یه زن با ارزش‌تر و مهمتره. टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है, इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है,